بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان و همراهان گرامی، امیدوارم که حالتون عالی باشه. سید جواد نجاتی نژاد هستم در خدمت شما خوبان با موضوع خانواده. خب خدمتتون عرض میکنیم وقتی که ما یک وسیله رو میخوایم بخریم، یخچال باشه، تلویزیون باشه یا هر وسیله دیگه، در کنارش یک دفترچه راهنما وجود داره که ما چطور از این وسیله استفاده کنیم، اگر به مشکلی برخوردیم چه اقداماتی رو ما انجام بدیم که این مشکل برطرف بشه. راهنما وجود داره توی همه وسایل برقی و وسایلی که ما خرید میکنیم و استفاده میکنیم. ما آدما هم قبل از اینکه به دنیا بیایم یک دفترچه راهنما خدا برامون فرستاده. اون تولید کننده ما یک دفترچه راهنما فرستاده، خدای بزرگ یک دفترچه راهنما فرستاده، اما ما مراجعه نمی کنیم، این دفترچه رو مطالعه نمی کنیم. چه کنیم؟ تو گرفتاری هامون، تو سختی هامون چه کنیم؟ چطور استفاده بکنیم؟ این مراجعه نکردیم. بزرگ میشیم، بزرگتر پدر میشیم، مادر میشیم، شاغل میشیم در عرصه های مختلف زندگی. برای همه اینها این دفترچه راهنما برای ما برنامه داره، به ما یاد داده چطور زندگی بکنیم، اما مراجعه نکردیم، یاد نگرفتیم خیلی از ماها. حالا چه کنیم؟ الان چه کنیم؟ الان من رسیدم به جایی که نیاز دارم یک سری آموزش هایی رو ببینم. تو زندگیمون بریم نگاه بکنیم. روزهای ابتدایی زندگیمون، روزهای ابتدایی ازدواجمون وقتی نگاه میکنیم میبینیم زندگی ها مزه عسل داره، همه چی شیرینه، اما خیلی زود ترش میشه، این زندگی تلخ میشه. عزیزان من بدانید خانواده های موفق در خطرند. برای حفظ و سلامتیشون تلاش بکنید. همه شما میتونید یک خانواده موفق باشید، همه میتونیم یک خانواده موفق باشیم، اما بدانید این خانواده موفق در حال انقراضه اگر مراقبت نکنید، اگه مواظبش نباشید، اگر همدیگر دوست داشته باشن، این زن و شوهری که در کنار هم قرار گرفتن احترام همدیگر رو رعایت کنن، مشکلات رو بشناسن و در کنار هم حل بکنن، خیلی راحت بر مشکلات چیره میشن، خیلی راحت میتونن این چالش هایی که تو زندگی رو وجود میاد حل بکنن. هر طرف گناه، هر طرف این خانواده نگاه بکنی بعضی وقتا گناه رو دارن گردن دیگه میندازن، اونو مقصر میدونن. یه نگاه بکنیم شاید هر دو طرف تو زندگی مقصرن، اما عرض کردم اگه در کنار هم باشن، در کنار هم، نه روبروی هم، کنار هم باشن، اینها میتونن بر چالش های زندگی چیره بشن و یک خانواده موفقی رو برای خودشون آماده بکنن. عزیزان من توی این خانواده موفق یک سری افرادی هستن که اینها رو بهشون میگن فرزندان ما. همه میدونن فرزندان و بچه های این خانواده ارزشمند ترین گوهرهای وجودی جهان که فردای دنیا چشم به اینها دوخته. برای بهتر شدن اینها وظیفه پدر و مادر هست کوتاهی نکنن، تلاش بکنن این فرزندان رو برای فردای بهتر آماده کنن. اما میبینیم تو خیلی از خانواده ها کوتاهی پدر و مادر باعث میشه که یک ضربات جبران ناپذیری به این خانواده وارد بشه. دوستان گرامی، توی این کانال چراغ راه که خدمت شما خوبان خواهیم بود
قرار یک سری آموزش هایی به شما داده بشه و هممون در کنار هم این آموزش ها رو ببینیم. برای پدر، مادر، فرزند، پدر بزرگ، مادر بزرگ، برای همه اقشار انشاءالله یک سری آموزش هایی داده خواهد شد، مطرح خواهد شد. امید از شه عزیزان اطلاع رسانی بکنید، دوستانتون رو، رفقا رو، همسایه ها، فامیل، عزیزانی که احساس میکنید این آموزش ها به دردشون میخوره دعوت بکنید توی این کانال که به امید روزی که سر تا سر ایران اسلامیمون انشاءالله همه خانواده های موفق، فرزندانمون فرزندان موفق باشن و باعث سربلندی و افتخار پدر و مادر باشن انشاءالله، به امید آن روز.